سلام بچه‌ها، امیدوارم تو خوب باشه. این قسمت سوم بررسی کتاب کلین کده که تو قسمت‌های قبلی ما تا فصل 5 پیش رفتیم. الان می‌خوایم فصل 6 رو شروع بکنیم. خب فصل 6 Object and Structures. موضوع این فصل چیه؟ اینه که ما بتونیم از آبجکتامون و در واقع استراکچرها و تمام کلاس‌ها و اینا بهتر بتونیم استفاده بکنیم. همین اول یه مثال برامون زده. یه کلاس اسکوئر مربع که یه پوینت میگیره x و y با یه دابل ساید، حالا سایدش یه رکتنگل که دوباره همون پوینت رو میگیره ولی دو تا دابل میگیره. خب مربع یه ضلع داره دیگه، یعنی همه ازلاش یه اندازه است، ولی خب رکتنگل ویت و هایت میگیره. سیرکل هم باز دوباره این پوینت رو داره ولی ریدیوس میگیره، شعاع میگیره. بعد حالا برای محاسبه در واقع مساحت این حالا اشکال اومده یه کلاس نوشته به اسم جیومتری. یه دابل پی رو گذاشته اینجا، عدد پی. بعد یه دونه متد تعریف کرده به اسم اریا که حالا آبجکت رو داره ورودی میگیره. آبجکت هم خب یه آبجکت جنریکه دیگه، یعنی هر چیزی میتونه ورودی بگیره، میتونه سیرکل، رکتنگل، اسکوئر یا هر چیز دیگه، هر نوع آبجکت دیگه ورودی بگیره. یه تروز هم داره، یعنی ممکنه اکسپشن بده. بعد اومده ایف و الس گذاشته، گفته که اگه شیپ اسکوئر بود این کارو بکن، اگر شیپ رکتنگل بود این کارو بکن، اگر سیرکل بود این کارو بکن و اگر هیچ کدوم از اینا نبود بیا اکسپشن بده. اوکی. حالا مشکل این کد چیه؟ مشکلش اول از همه این که خب این در واقع متد هر چیزی داره ورودی میگیره. خب این خیلی بده. ما الان میتونیم به این استرینگ بدیم، میتونیم اینتیجر بدیم، میتونیم هر چیزی بهش ورودی بدیم و این متد هیچ اروری به ما نمیده تا وقتی که برنامه اجرا بشه. خب این خوب نیست. مسئله دومم اینه که خب ما الان فرض کنیم یک کلاس دیگه هم اینجا اضافه بشه، باز دوباره باید بیایم متدش رو اینجا پیاده کنیم، دوباره اینستنس بگیریم، فلان بگیریم. این هم باز دوباره خوب نیست. راه درستش چیه؟ اومده اینجا برامون یه مثال زده. حالا این مثال رو بریم خودمون پیاده بکنیم، نه اینکه حالا از این استفاده بکنیم. من این کد رو کامل کپی میکنم. خب من این کد رو کپی پیستش کردم. حالا اون کد مثالی که اینجا زده بود جاوا زده بود، من اینجا کاتلینش کردم به خاطر اینکه حالا استاندارد جاوا شما نمیتونید توی یه فایل چند تا کلاس تعریف بکنید. من اینجا کاتلینش کردم که راحت‌تر بتونم مثال بزنم. اصل مثالمون هم برنامه‌نویسی دیگه، ربطی به زبانش نداره. خب این کلاس‌ها که اینجا تعریف شده، یه دونه اکسپشن اینجا داریم، نو ساچ شیپ اکسپشن، که این اکسپشن رو باید بسازیمش. باید بیاریم اینجا بنویسیم کلاس اسم این اکسپشن، بعد بیایم از اکسپشن هم اکستندش بکنیم و ازش استفاده کنیم. پیاده سازی هم نمیخوایم براش بزنیم، مهم نیست برامون. حالا اونایی که نمیدونن این اکسپشن چیه، کمتر خب برنامه‌نویسا اکسپشن تعریف میکنن. وقتی برنامه کرش میکنه خب یه اکسپشنی به ما میده دیگه، یه مسیجی، یه چیزی. شما میتونید اکسپشن های کاستوم خودتون هم تعریف بکنید که وقتی این اکسپشن برخورد کرد پروژه، بدونید چرا کرش کرد، یه چیز عمومی نباشه. خب چیزی که توی کتاب کلین کد مثال زده چیه؟ اینه که میگه من بیام اینجا یه دونه اینترفیس تعریف بکنم، درست، به اسم شیپ، و بیام اینجا متد در واقع اریا رو پیاده بکنم. بیام بزنم یه فانکشن تعریف بکنم به اسم اریا که این اریا هم یه دابل برمیگردونه دیگه. ما میخوایم مساحت اون شیپ رو بیاریم. اینم ارور میده، از اینترنال نوشته، اینترفیس، درست. بعد من میام این اسکوئر رو از این شیپ ایمپلیمنتش میکنم. چجوری؟ اینجوری، درست. بعد تمام این اینترفیس ها رو الان ایمپلیمنتشون میکنم. خب حالا این اریا رو متدش رو دارم اینجا. من میتونم بیام کدایی که مربوط به مثلا اسکوئر رو اینجا پیاده بکنم. بیام اینجا بگم شیپ اسکوئر، کدش بیاد اینجا. اینم دیگه نیاز ندارم، میتونم بگم مستقیم سایت ضرب در سایت، درست. تاپ لفت اینا هم که نمیخوایم دیگه، عملا مساحت رو میخوایم بزنیم، ولی خب میتونیم ازش استفاده بکنیم. کد مربوط به
رکتنگل هم بندازیم اینجا و کد دایره هم بندازیم توی اریای دایره. این الان شد کد مساحت این شیپام. حالا مزیت این چیه؟ من هر وقت میخوام از این سیرکل استفاده کنم اریا توش هست. یعنی من الان فرض کنیم حالا اینجا یه متد دارم، میتونم بگم سیرکل دو نقطه اریا، هم به همین سادگی. دیگه لازم نیست برم یه کلاس دیگه تعریف بکنم، ورودی استرینگ بدم، نمیدونم بعد نو ساچ فلان اکسپشن بگیرم و این حرفا. این کاربردش خیلی زیاده تو برنامه. اگه حالا برنامه‌ای که نوشتید رو برید نگاه بکنید، خیلی جا ممکنه بهش بر بخورید. فرض کنید مثلا یوزر میتونه ادمین باشه، میتونه دانش آموز باشه، میتونه منیجر باشه، میتونه مدیر باشه، میتونه معلم باشه، هر چیزی میتونه باشه. و هر کدوم از اینا یه سری سطوح دسترسی دارن، هر کدوم از اینا یه کاری انجام میدن، هر کدوم از اینا یه فانکشنالیتی دارن. و خب ما نمیخوایم یه کلاسی بنویسیم بشینیم فانکشنالیتی اینا رو دونه دونه پیاده بکنیم، میتونیم تو همین کلاس ها پیاده بکنیم. ولی یه کار دیگه هم میشه کرد. حالا فرض رو بذاریم به هر دلیل ما مجبوریم از این جیومتری استفاده بکنیم، ولی میخوایم این مشکل انی رو که حالا اینجا داریم برمیخوریم و حلش بکنیم. نمیخوایم مثلا اینجا ورودی استرینگ بدیم. من این کدو برمیگردونم سر حالت اول، یه مثالی براتون بزنم. اریا ها رو هم پاک میکنم. این کد کامل درسته، خیلی هم خوبه، ولی حالا به هر دلیلی من میخوام از روش قبلی استفاده کنم ولی یه ذره سیف تر. من میتونم از جنریک ها استفاده بکنم. جنریک چیه؟ من میتونم به جای اینکه بگم انی یا آبجکت یا حالا داینامیک، توی هر زبان برنامه‌نویسی یه چیزی میگن به تایپ هایی که مشخص نیست تایپش چیه. مستقیما نمیگیم اینتیجر، نمیگیم استرینگ، نمیگیم رکتنگل، هر چیزی ورودی میتونه بگیره. من میام جنریک ورودی میگیرم. الان مثلا یه متد من بسازم اینجا، فانکشن مثلا get area، درست؟ بعد میخوام بگم shape که نه، geometry dot area. حالا اینجا shape میگیره. من میتونم اینجا چی بگم مثلا سیرکل، درست؟ الان سیرکل رو میگیره. میتونم بگم رکتنگل، مستطیل رو میگیره. ولی میتونم اینجا بگم استریک، هر چی بهش بدم قبول میکنه. بدم اینتیجر، حالا این قبول نمیکنه، خود اینتیجر نمیشه آبجکت ساخت. بدم اکسپشن، اصلا قبول میکنه، هر چی بهش ورودی میدم قبول میکنه. خب این خوب نیست. چیکار کنیم؟ من الان اینو میذارم همین استرینگ بمونه، درست؟ من میخوام یه کاری بکنم که این تو حالت کامپایل تایم ارور بده بهم. میایم از جنریک ها استفاده میکنیم. من میام به جای این انی یه تی مثلا ورودی میگیرم. حالا این هر چیزی میتونه باشه، تی جی، هر اسمی میتونه باشه، جنریکه. بعد میام جلوی این آره بعد جلوی فان بذارم. حالا هر زبانی سینتکس خودشو داره. تو جاوا و سی شارپ و دارت و همه اینا هم این جنریک ها هست. من الان به این میگم که این اریای من یه جنریک، یه تایپی که هر چیزی میتونه باشه ورودی میگیره. بعد حالا کارشو میکنه. الان اینجا نگاه کنیم این کد هنوز ارور نداده و هنوزم کار میکنه، هیچ مشکلی هم نداره. ولی چیکار کنیم که این حتما ارور بده؟ اینجا از یه سری چیزا استفاده میکنیم به اسم انوتیشن کلاس. حالا اسمی که اصطلاحاً بهش میدن. ما توی کاتلین دقیقاً تایپ انوتیشن کلاس رو داریم ولی با اون کاریش نداریم. ما میخوایم که یه چیزی بزنیم که تو همه زبان‌ها بشه استفاده کرد. من میام یه دونه اینترفیس درست میکنم مثلا به اسم همین شیپ. هیچ پیاده سازی هم نداره، هیچ کاری هم نمیکنه. حالا میتونیم پیاده سازی بکنیم، میتونیم هر کاری بکنیم، مهم نیست. این میتونه کلاس هم باشه، فرقی نمیکنه. اینترفیس، کلاس، ابسترکت کلاس، اصلا مهم نیست چی باشه. میام این اسکوئر و فلان و اینا رو از این شیپ اکستند میکنم. حالا اینجا ارور میده به ما چون تو کاتلین باید کلاسامون اوپن باشن که بشه ازشون اکستند کرد، ولی حالا مهم نیست. اینم میگم شیپ، درست. حالا میام این پایین میگم که این جنریک که داری ورودی میگیری باید از جنس شیپ باشه.
درست؟ چجوری؟ یا میگم 2 نقطه شیپ. جنس من باید حتما از جنس این شیپه باشه و چون کلاسایی که دارم از شیپه داره اکستند میکنه پس اینا هم شیپن. الان بیایم پایین میبینیم اینجا ایرور داد. الان بزنم اکسپشن، اینجا هم ایرور قبول نمیکنه، هر چی بزنم قبول نمیکنه. ولی الان بزنم اسکوئر قبول میکنه. درست؟ حالا برگردیم عقب ببینیم ایرورش چیه. من الان بیام روش میگه که چیزی که نیاز داره شیپه ولی من دارم مثلا اکسپشن یا هر چیز دیگه ای بهش میدم. این خیلی باعث میشه کد بهتر قابل استفاده بشه. فرض کنیم توی پروژه خیلی بزرگی هستیم که همین امروز صبح من توش بودم و به این مشکلات نخوردم، چون برنامه‌نویسای قبلی دقیقاً اومده بودن از همین ساختار استفاده کرده بودن و من حواسم، یعنی لازم نبود حواسم باشه که این چی باید ورودی بگیره. خودش قشنگ بهم میگفت درست جنریکه ولی 7-8 مدل کلاس میتونستم ورودی بدم، پس مشخص بود که چی باید ورودی بدم. حالا یه داستان دیگه هم که هست، من اینجا الان این شیپر هم میتونم ورودی بدم ولی خب همین شیپ هم من نمیخوام اصلا ورودی بدم چون اینم یه جور انوتیشن کلاسه. اینجور مواقع چیکار میکنیم؟ من میتونم از ابسترکت کلاس استفاده بکنم. اگه از ابسترکت کلاس استفاده کنم این دیگه نیو نمیشه، چون اصلا کلا ابسترکت کلاس نمیشه، قابل استفاده نیست، فقط برای اکستند کردنه. یا میتونم از چه میدونم اینترفیس استفاده بکنم، اینترفیس که حالا دیگه کانستراکتور هم نداره و این همچنان ارور میده. من باید بیام از مثلا سیرکل استفاده اینجوری. خب اینجا چی یاد گرفتیم؟ یه سامری بریم. اگر ما یه سری کلاس داریم، یه سری آبجکت داریم که میخوایم اینا رو پیاده سازیشون رو توی کلاس دیگه بنویسیم، یه جور دیگه استفاده کنیم، از این اینستنس ها استفاده بکنیم، اگر نمیخوایم 1000 تا کلاس بسازیم میتونیم پیاده سازی تمام اینا رو با استفاده از اینترفیس ها توی خودمون کلاس انجام بدیم که هر جا این کلاس اسکوئر میخواد استفاده بشه این اریای قابل دسترس باشه. حتی حالا بعضی زبان‌ها این قابلیت رو دارن بعضی رو ندارن، مثلا حالا کاتلین داره. توی اینترفیس هاشون پیاده سازی دیفالت هم دارن، یعنی شما میتونید یه سری پیاده سازی‌ها که میبینید عمومیه برای خیلی از کلاس‌ها توی همون اینترفیس پیاده کنید. بذارید همینجا بزنم براتون دیگه. اینترفیس حالا مثلا من میزنم فان چه میدونم همین اریا، درست؟ من میتونم مثلا چه میدونم یه پرینت بگیریم دیگه اینجا. مثلا میتونم اینجا یه پرینت بگیرم بعد اریا رو حساب بکنم یا هر کار دیگه ای میتونم انجام بدم. این حتما اجرا میشه. بعد میتونم بیام اینجا اووررایدش بکنم اریا. این سوپری که هست این کد رو اجرا میکنه. پس از اینترفیس ها استفاده بکنید، خیلی کار رو راحت میکنه. حالت دوم از جنریک ها هم میتونید استفاده بکنید ولی هیچ وقت جنریک خالی نفرستید، چون این کلاس هر چیزی میتونه ورودی بگیره بعد تو ران تایم کرش میکنه. خب این بده. باید یه کاری کنیم که اگر کسی که داره از این کد استفاده میکنه کدی رو اشتباه فرستاد توی کامپایل تایم ارور بخوره، اصلا کدش بیلد نشه که بعدم بره تو ران تایم کرش بکنه به ترک. این از بریم جلوتر. یه موردی هم در مورد کلاس ها اینجا نوشته، حالا بقیهش که همین تاکید رو همین چیزاست. دیتا ترانسفر آبجکت. یه نکته‌ای در مورد کلاس ها بهتون بگم، من اینا رو پاکشون بکنم. فرض کنیم من اینجا یه کلاس دارم، فرض کنیم داریم یو آی میزنیم پیج، درست؟ من میتونم توی کانستراکتور این، حالا بچه‌ها سینتکس عوض میشه تعجب نکنید، من چون واقعا دارم با زبان‌های مختلف تو این دوره کار میکنم که ببینید اینا اصلا ربطی به زبان برنامه‌نویسی ندارن، همه جا قابل اجراست. حالا من دارم رو کاتلین این دفعه میزنم. توی کانستراکتور حالا این کلاس من میتونم تایتل بگیرم، درست؟ این سینتکس کاتلینه. میتونم ولم بذاریم ول چه میدونم دیسکریپشن، درست؟ این خوب نیست بچه‌ها. چرا خوب نیست؟ به خاطر اینکه فرض کنید یه پروژه داریم 1000 تا پیج داره، نه اصلا 1000 تا نه 10 تا پیج داره، هر پیجی یه جور داره ورودی میده، هر پیجی یه جور داره خروجی میده، هر پیجی داره یه کار خودشو میکنه.
ما یه چیز داریم به اسم DTO دیتا ترانسفر آبجکت. بک اند کارا با این خیلی آشنان. همیشه وقتی که میخوان یه دیتایی از کاربر بگیرن یا به کاربر که نه، به کلاینت بدن، از DTO ها استفاده میکنن. میگن این آبجکت رو بده، این آبجکت رو بگیر. من به جای اینکه این کارو انجام بدم میتونم بیام یه دونه کلاس بسازم که حالا توی کاتلین میگن دیتا کلاس بسازین. دقیقاً برای همین کار ساخته شده. مثلا میگم پیج DTO، درست، که حالا میتونیم از آرگز هم استفاده کنیم برای اسمش آرگومان. بعد بیایم اینا رو اینجا ورودی بدیم، درست. بعد توی این پیج آرگز رو ورودی بگیم، آرگز دو نقطه پیج آرگز، درست. بعد اینجا ازش استفاده کنیم بگیم آرگز دات فلان، نمیدونم چی، اینم ولش باید باشه که دسترسی داشته باشیم. من یه فان بسازم args.description args.title. نمونه اینو اگه بخوام توی یکی از پروژه ها مثلا بهتون نشون بدم، من الان میام چه میدونم کارت، فرض کنیم من الان میخوام یه آبجکت از کارت بسازم، بگم ول کارت پیج مساوی کارت پیج. منی که الان این برنامه رو نوشتم یا تمام کسایی که برنامه رو نوشتن میدونن که تمام کلاس های من که پیجن یه یو دارن یه آرگز ورودی میگیرن. من میگم کارت پیج آرگز. حالا این تو خیلی چیزا میتونه ورودی بگیره، امانس، انیبل، کهربا برای دستگاه کارت خانه و این چیزاست و خیلی چیزای دیگه. الان مثلا همین کارت پیج رو براتون باز کنم، اینجا میبینیم من کارت پیجم یه دونه آرگز ورودی میگیره، یه دونه بیس آرگز ورودی میگیره، یعنی تمام پیجای ما داره از یه پیج دیگه هم ارث‌بری میکنه که حالا یه سری چیزای عمومی مثل چی؟ مثل تایتل تمام صفحه‌مون ما قرار نیست هر دفعه یو آیشو بزنیم، اکستند کردیم و اونجا پیاده سازی کردیم. آن کنسل دکمه بک در واقع هر صفحه‌مون رو دونه دونه نیومدیم پیاده کنیم، یه بار پیاده کردیم، تو این آرگزمون فقط داریم ورودی میدیم. آن بیلد بادی کامپلیتد، میخوایم وقتی یو آی رندر شد یه کاری انجام بدیم، میایم این کدو میزنیم. و یه نکته هم بگم، این کدو اگه ببینید همین امروز صبح ادیت شده. یعنی چی؟ ما همین امروز صبح از طریق همین آرگزایی که داریم ورودی میگیریم کلاسمون و همین کارهای اکستند و همین کلین کدی که داریم میزنیم اومدیم این متد رو اضافه کردیم، در واقع این آرگومان رو اضافه کردیم و چون داریم از این آرگزا استفاده میکنیم، از این اصول آبجکت اورینتد استفاده میکنیم، تمام پیجامون آپدیت شد بلافاصله بدون اینکه توی خط کد اضافه بزنیم. یعنی ما الان این قابلیت رو که احساس کردیم الان نیاز داریم که وقتی پیج رندر شد یه اتفاقی بیفته، اینو اضافه کردیم و اومدیم اینجا کالش کردیم، تموم شد. به تمام پیجامون این قضیه اضافه شد. حالا نگران نباشید، من حتما این پروژه که یه مقدار تکمیل تر شد هنوز توی مرحله دیولپه، میارم کامل این پروژه رو براتون آنالیز میکنم، قسمت‌های قشنگیش رو بهتون میگم. خب بریم فصل هفتم، ارور هندلینگ. میگه که از اکسپشن ها استفاده بکنید به جای کد. یعنی حالا میگم فرانت کارا خیلی با اینسا بر نمیخورم، بیشتر بحث بک انده. به جای اینکه مثلا بگی ارور 500 مثلا اکسپشن بده بره، بذار کرش کنه برنامه. یه جاهایی واقعا لازمه که برنامه کرش بکنه. اینقدر ترای کچ تو برنامه نندازید که فقط برنامه کرش نکنه، نه، برنامه یه جاهایی واقعا باید کرش بکنه که تو بفهمی اینجا یه ایرادی هست بری درستش بکنی. وگرنه اگه برنامه بخواد همینجوری، مثلا یه ایرادی که من توی پروژه‌های فلاتر میبینم اینه که کلا برنامه کرش نمیکنه. بعد من مثلا دارم خودم اپو تست میکنم میبینم خب کرش نمیکنه، بعد میرم اونور میبینم آره تو لاگ یه سری کرش ها هست، یه سری ارورا هست، بعد پروژه میره تو پروداکشن میبینیم خیلی جا کار نمیکنه. یه ایراد واقعا بزرگ فلاتره که برنامه نمیترکه، همینجوری فقط میره. ولی شما حواستون باشه همیشه سعی کنید اگر میبینید که یه چیزی نباید یه جوری باشه که حالا پست اکسپشن ترو کنید، بذارید برنامه کرش بکنه که بفهمید چه اتفاقی افتاد، برید حلش بکنید دیگه. با ایف و الس و ترای کچ و اینا حلش نکنید. و میگه که حتما توی اکسپشناتون توضیحات بنویسید، این که صرفا اسم اون اکسپشن رو تعریف بکنید فایده نداره، یه توضیحی هم بده که مشخص باشه. حالا مثلا
من اینجا اکسپشن اینجا هست. اینجا بیام یه سری مثلا مسیج هم داره، من میتونم اینجا مسیج بنویسم. تمام زبان‌های برنامه‌نویسی مسیج رو توی اکسپشنشون دارن، میتونن استفاده کنن. میگه نال ریترن نکن. البته بگم بچه‌ها این کتاب زمانی نوشته شد که 99% زبان‌های برنامه‌نویسی نال سیف نبودن. یه مثال براتون بزنم، الان همین کاتلین یه زبان نال سیفه. من الان یه فانکشن تعریف میکنم، میگم get something مثلا، بعد این استرینگ ورودی در واقع خروجی میده، بعد میگم return abc. اوکی، الان من اگه اینجا بنویسم نال، خب این کامپایل تایم مثلا نمیذاره من یه همچین کاری بکنم، ولی اگه یه علامت سوال اینجا بذارم این میفهمه که اوکی این متد استرینگ بر نمیگردونه، استرینگ آپشنال برمیگردونه، یعنی میتونه نال باشه. ولی الان اگر من مثلا بیام این حالا یه فانکشن دیگه تعریف بکنم، run مثلا، بعد بیام بگم get something، حالا مثلا بگم val title دو نقطه استرینگ، میخوام تایپش استرینگ باشه get something. این الان ارور میده، نمیذاره این دوتا اساین بشن، بخاطر اینکه این میگه استرینگ آپشناله ولی این استرینگ آپشنال نیست. یه علامت سوال بزنم درست میشه، یا علامت سوال اینو بردارم این درست میشه، این خراب میشه. اصل موضوع این که زمانی که این کتاب نوشته شد زبانهای برنامه‌نویسی نال سیف نبودن. الان من یک کد جاوا براتون بنویسم، حالا دیگه فایل جاوا نسازم، یک کد جاوا پیدا بکنم من، مثلا چونم همینجا من الان میام یه دونه متد جاوا می نویسم string public string get something همون درست، بعد میام میگم return null. اوکی، اصلا ارور نمیده، فقط وقتی که این متد رو کال بکنی که رش میکنه برنامه. به خاطر همینه که توی این کتاب هم خیلی تاکید داره که نال کلا برنگردون. ولی خب توی الان زبان‌های برنامه‌نویسی جدید که نال سیفن، ما از نالا میتونیم یه سری استفاده ها ببریم، ولی این به این دلیل نیست که تو بتونی هر وقت دلت خواست نال برگردونی. یه وقتی هست مثلا داری لیست برمیگردونی، لیست رو ترجیحاً نال برنگردونی، لیست خالی برگردونید. و حتی مخصوصا بک اند کارا، مخصوصا وقتی که داری از API میخونی، منی که مثلا دارم یه API کال میکنم از کجا بفهمم این ممکنه نال باشه یا نباشه؟ باید همه چیزو اون وقت نال سیف تعریف بکنم، همه چیزو باید آپشنال تعریف بکنم که به مشکل نخورم. بعد اگه ولی لیست خالی باشه، من اینور خب دارم یه هندل یه کاری انجام میدم دیگه، میبینم لیست خالیه کنسلش میکنم. نمیتونم بگم اگه نال بود هی بخوام بگم if نال if نال if نال. باز میگم تو زبانایی که نال سیفن خب این قضیه تقریبا هندل شده. اینجا هم باز میگه don't pass null، میگه نال هم برای کسی نفرست. باز تو زبانای جدید اتفاق نمیفته. الان مثالشو زدیم. خب فصل 8 به همین راحتی رفتیم فصل 8. اینجا رو خیلی خلاصه بهتون بگم، حالا این خیلی کوتاه هم هست. یه نکته ایه در مورد لایبرری‌های ترد پارتی. مثلا یکی از پروژه‌های یوتیلیتی ها مثلا باز بود، اصلا یه فایلی دارم به اسم فایل، درست، که کارهای فایل منیجر هم انجام میده توی فلاتر. شو فایل پیکر، هر وقت کالش بکنم فایل پیکر رو برام باز میکنه. حتی اینو بگم این همین الانش یه ایرادایی داره که این قانونا رو زیر پا میذاره، ولی حالا تا حدودی کارمون رو راه میندازه. این شو فایل پیکر من داره یه لیستی از فایل دیتا برمیگردونه، درست؟ یعنی من اگر بیام مثلا یه جای پروژه این متد رو کال بکنم، فایل دیتا ورودی میگیرم ازش. حالا فایل دیتا چیه؟ یه کلاسیه که من خودم ساختم. این لایبرری ترد پارتی فایل دیتا بر نمیگردونه، خود من این فایل دیتا رو ساختم. بعد الان توی کد اینجا اگه ریزالت رو ببینید، اینجا اومدم result.files for each، دونه دونه این پلتفرم فایلا که واسه این لایبرری فایل دیتا فایل پیکره، دونه دونه بریز تو این فایل دیتا برش گردون. چرا این کارو کردم؟ فرض کن این لایبرری ترکید. حالا این فرض میکنید و فکر نکنید اتفاق نمیفته، لااقل 20 بار برای من اتفاق افتاده. یه لایبرری مثلا پرشین دیت پیکر کو،
اینو میبینید، این بدبختی که من داشتم. این پرشین دیت پیکر کدی بود که ما لایبرری استفاده میکردیم توی ورژن فلاتر، فکر کنم 3.19 از کار افتاد. حالا من واقعا فرصت نداشتم اینو درستش کنم، رفتم کل پروژه رو کلون کردم، اونا باگاشو درست کردم، ریختم تو پروژه. ولی یه وقتی هست این لایبرری از کار میفته، این لایبرری به مشکل میخوره یا یا اصلا لازم داری از این لایبرری دیگه استفاده کنی به هر دلیلی، ولی نمیای این شو فایل پیکرت رو عوض بکنی. تو کل پروژه فکر کنم 100 بار از این متد استفاده کردی، بعد این 100 جا اومدن پلتفرم فایل ورودی گرفتن، خروجی دادن یا هر چیزی، بعد باید همه اونا رو عوض بکنی. ولی وقتی که بیای در واقع ورودی‌ها و خروجیاتو خودت تعریف بکنی، اگر اون لایبرری رو عوض بکنی فقط کافیه پیاده سازی این متد رو تغییر بدی، بقیه‌اش همه درست میشه بدون اینکه تو دست بزنی به کد. این یه مسئله دومی که وقتی که داری با یه لایبرری کار میکنی سعی کن توی یه فایل یا مثلا توی یه پکیج ازش استفاده کنی. الان مثلا تو همین پروژه ایپوز ما یه فولدر ساختیم به اسم پرینتر، بعد توی این پرینتره یه پرینت یوتیل داریم که داره از لایبرری پکس، همین دسکاپوزی که هست استفاده میکنه و ما خارج از این در واقع کلاس و این فایل، این پکیج، اصلا این پکس ها و نمیدونم نپتون لایت و اینا استفاده نمی کنیم، فقط میگیم پرینت کن. یه چیزی هم ورودی میگیره به اسم رسیپت کی ولیو، یه چیزی که خودمون تعریف کردیم. یعنی اگر فردا روز لایبرری پکس ما عوض بشه، لایبرری پرینترمون عوض بشه یا اصلا دستگاه پرینترمون عوض بشه، ما فقط همین یه متد رو تغییر میدیم، دیگه با بقیه‌اش کاری نداریم، بقیه یه پروژه کار میکنه. این نکته رو داشته باشید. اصل داستانی که این فصل میگه همینه واقعا. حالا یه سری نکات دیگه هم میگه ولی خب من مهم‌ها رو بهتون میگم دیگه. فصل 9 یونیت تست. نمیخوام درباره صحبت کنم، یعنی نمیتونم درباره صحبت کنم چون روم سیاه گلاب به روتون. من خودم تا حالا یه خط کد تستم ننوشتم، اصلا هیچ چی رو واقعا راجع به تست نوشتن نمیدونم. فصل 10 کلاس ارگانیزیشن. یه چند تا قانون ثابت هست در مورد کلاس ها، باز ربطی به زبان‌های مرموزی مختلف نداره، که اگه اینا رعایت کنید کلا با کلاس ها خوب دارید کار میکنید. اول از همه انکپسولیشن. ببینید کلاس های ما باید خیلی کوچیک و ساده باشن، نباید خیلی بزرگ بشن، نباید خیلی فانکشنالیتی بگیرن. اون فصل دوم و سوم و اینا یادتون نره سینگل ریسپانسیبیلیتی، اصل اول سالید و یادتون نره سینگل ریسپانسیبیلیتی. هر کلاس، هر وریبل و هر متد باید فقط یک کار انجام بده نه بیشتر. اوکی. و وقتی که یه چیز بخواد فقط یک کار انجام بده عمدتا نمیتونه بزرگ بشه. الان مثلا من یه نمونه بخوام نشون بدم، البته میگم یه جاهایی محدود، یه جاهایی استثناء هست. مثلا فکر کنید یه پیج یو آی، شما دارید یو آی میزنید، خب ممکنه مثلا 100 خط 200 خط کد بشه. حالا اینکه میگم 100 خط 200 خط بترسید، بعضی وقتا میبینید کدتون 500 خط 600 خط میشه، بدونید یه جای کارتون میلنگه. اصلا کدای شما خیلی باید استثنا داشته باشه که یه فایلتون 500 600 خط بشه. باید اونقدر کدا رو خورد بکنید بیارید بیرون از اون کلاس که فایلاتون بیشتر از 200 خط نشه دیگه، ماکسیموم دیگه. الان مثلا همین پروژه ایپوس، همین مثلا پرینت یوتیل، حالا اینکه کلی کدش هم کامنت شده ولی کلا 40 خط. اوکی. یا مثلا بریم یه مقدار کدا رو ببینیم، مثلا اماونت پیج. خب این پیج الان کلا 80 خطه. کل یو آی مربوط به ورود مبلغ توسط کاربر که حالا تو دسکاپوز میخواد بزنه، کل یو آی شده 80 خط. اماونت پیج آرگز، سینگل ریسپانسیبیلیتی. این کلاس تنها کاری که میکنه اینه که یه دیتایی رو ور میداره میده به اماونت پیج. اماونت پیج آن فینیش ریزالت، تنها کارش اینه که وقتی اماونت پیج اوکی داد این دیتا رو برگردون، این اماونت رو برگردون، حالا برو صفحه بعد. یا مثلا بالانس میخواد موجودی بگیره، کاربر میخواد کارت بکشه موجودی بگیره، این صفحه حالا یه مقدار بلند شد 150 خط، درست؟ که البته میبینید که کدش خیلی هم تمیز نیست، باید اینو درستش بکنید. بعد نمیدونم بالانس پیج استیت، تنها وظیفش اینه که استیت ها رو خودش نگه داشته، حالا ازش استفاده میشه وگرنه فقط در حد این نامه. بالانس پیج ویو مدل 40 خط کد کلا، یه سری متد کار میکنه.
کلاس ها کوچیک باشن، فقط در حد نیازتون. کد اضافه نزنید، ببرید بیرون. خب زده کلاس should be small دقیقا همین بحثه که میگه فقط یک کار انجام بده، single responsibility principle. اینا هم همین داستانه. باز دوباره رو همون تاکید میکنه، میگه حتی کلاساتون خیلی وریبل هم توش تعریف نکنید اضافه، در حد چیزایی تعریف بکنید که نیاز اون کلاسه. اگر میبینید که میتونید این کلاس رو کوچیکترش بکنید، یک کلاس دیگه باش بسازید، کوچیکش بکنید. و واقعا همین در همین فصل 11 سیستمز. من خیلی حقیقتش با این قسمت ها خیلی کار نکردم. مثلا بحث دیپندنس اینجکشن خیلی بحث مهمیه واقعا، اگه یاد بگیریدش، اگه کامل دیپندنس اینجکشن رو درکش بکنید خیلی کارتون پیش میره. ولی خب من خودم تجربه زیادی باش ندارم، خیلی نمیتونم حرفی باش بزنم. یه مقدار میریم جلوتر. فصل 12 خب میبینیم فصل کوتاهی، یه چیز خاصی نداره. According to Kent Beck، نمیدونم دقیقا چه اسم آدمه یا کتاب چیه، میگه که یه دیزاین منظور دیزاین پترن و این داستانا نیستا، دیزاین نرم افزار، معماری نرم افزار با یه سری قوانین داشته رعایت بکنه. یکی اینکه تمام تستا رو ران بکنه. اوکی، که برنامه‌ای من متاسفانه نداره. هیچ دوپلیکیتی نداشته باشه، یعنی یه خط کد هم نباشه که یه جای دیگه تکرار شده باشه. اگر می‌بینی یه خط کد اینجا زدی، یه خط کد اینجا زدی که این دوتا مثل همن، اینو یه متدش بکن، حتی شده یه کلاس براش بساز، یه متدش بکن، اونجا کالش بکن. چون قطعاً اگه دو جا استفاده کردی سه جا هم ممکن استفاده بکنی. اگه قطعاً اینجا ایراد داشته باشه اونجا هم ایراد داره، اینجا رو بخوای تغییر بدی اونجا هم باید تغییرش بدی. پس حواستو جمع کن. Expresses the intent of programmers، کامل تشخیص بده و کامل، یعنی من برنامه‌نویس وقتی میشینم کد یکی دیگه رو میخونم بفهمم داره چیکار میکنه. همون قضیه گفتم متدامون رو یه جوری تعریف بکنیم که از اسمش بشه فهمید چیکار میکنه، نشینیم کامنت بذاریم، نشینیم نمیدونم الکی وریبلای عجیب غریب بسازیم، یه چیز کارهای عجیب غریب نکنیم. اسم متد، اسم وریبل خوندیم بفهمیم داره چیکار میکنه. minimize number of classes and methods، این مقدار تناقض داره اینجا، ولی میگه تا جایی که میتونی کلاس و متد کم بکن. میگم یه جوریه، از یه طرف منطقیه، ما کلاس و متد اضافه به دردمون نمیخوره. اینکه حالا یه متدی بسازیم که یه کاری داره میکنه که خب یه متد دیگه هم دقیقاً داره همون کارو میکنه، اینا رو باید حذف کنیم طبیعتاً. ولی خب اصل داستان به نظر من اینه که اگر مثلا لازمه حتی کلاس‌های دیگه هم بسازیم، کلاس‌های اضافه تر هم بسازیم، ولی نمیدونم اینجا شو حقیقتا درک نکردم منظورش از این حرف چیه، ولی حالا بگذاریم. کانکارنسی بچه، حقیقتا کانکارنسی ربطی به کلین کد نداره. من نمیدونم اینجا چرا تو این کتاب دربارش صحبت شده، ولی بحث پرفورمنس اینجا حتی خودش هم نوشته که کانکارنسی میتونه پرفورمنس برنامه رو زیاد بکنه. حالا بخونید هست و آیناش کانکارنسی میتونه پرفورمنس رو زیاد بکنه. اینا واقعا ربطی به کلین کد نداره. حتی بعضی زبانهای برنامه‌نویسی اصلا کانکارنسی اصلا ساپورت نمیکنه. حالا کانکارنسی هم اگه نمیدونید چیه، ما برنامه رو که وقتی اجرا میکنیم، مثلا فرض کنید توی پروژه‌ای مثلا همین گت استیت، کد اینجا اجرا میشه، بعد اینجا اجرا میشه، بعد اینجا، بعدم اینجا، آبشاریه دیگه، از بالا به پایین اجرا میشه. ولی خب ما میتونیم تردهای مختلف بسازیم، به مثلا بگیم که آقا 3-4 تا خط کد همزمان اجرا بشن. خیلی کمک میتونه بکنه. یعنی مثلا تو بک اند من دات نت که کار میکنم، کانکارنسی تقریبا همه جای برنامه‌ام هست. واقعا باید استفاده بشه. یه جایی از میخوایم وصل به دیتابیس، یه دیتایی بخونیم تا حالا بره دیتابیس برگرده، خب ممکن طول بکشه دیگه. برنامه نباید فریز بشه، برنامه نباید یا گیر بکنه منتظر اون دیتای دیتابیس باشه، باید دیتا رو بگیره، حالا برنامه هم همزمان باش کارش رو انجام بده، مشکلی نداشته باشه. ولی حالا میگم واقعا ربطی به کلین کد و اینا نداره. و فصل 14 15 16 17 که اینا بیشتر در مورد حالا مثلا فصل 15 که جی یونیت واسه تست نوشتنه. باز دوباره من میخوندم هم خیلی نمیفهمیدم، ولی خب من این فصلا رو
یه نگاه کلی انداختم. خودم قبلا نخونده بودم، من این کتاب یه بار که خوندم تا فصل 8 و 9 رو خوندم دیگه، بقیه‌اش رو نخونده بودم، ولی اینا رو هم خوندم. مثلا ریفکتورینگ سریال دیت در مورد فرمت کردن دیت، این کتاب میگم یه مقدار قدیمیه، با زبان اون زمان نوشته شده، خیلی از اینا شاید خیلی به دردمون نخوره، ولی اینا رو خوندم خیلی چیز جالبی دستم نیومد که خیلی عمومی باشه و بخواد به همه کمک بکنه. آره جاوا کارا بخونن خوبه واقعا، ولی عمومی نبود. ترجیح دادم که همونطوری که خلاصه نویس این در واقع کتاب ننوشتتشون، منم دیگه درباره صحبت نکنم. و در آخر هم یه سری خلاصه ها در مورد کتاب نوشت که در مورد همین چند فصل رو به صورت بولتوار نوشت. بچه ها میدونم این قسمت رو خیلی سریع تمومش کردم به خاطر اینکه نمیخواستم 2 قسمت بشه، خیلی واضح بود همه چیز، 3-4 تا نکته مهم داشت، ولی یه نکته هیچ وقت یادتون نره، کد تمیز خیلی ساده است. تمیز کد نوشتن واقعا ساده است، واقعا در حد 4-5 تا اصله. 4-5 تا اصل رو یاد بگیرید کداتون تمیز میشه. من نمیگم معماریتون خوب میشه، من نمیگم درک برنامه‌نویسیتون خوب میشه، من نمیگم پروژه‌های گنده میتونید بنویسید، کد تمیز میشه. وقتی مینویسی یکی دیگه میاد میخونه میفهمه، همین بس. اگه این اصل رو داشته باشید، اگه یه برنامه نوشید که یه نفر دیگه بتونه بیاد بخونتش، بدونید 100 قدم از 90% برنامه‌نویسا جلوترید، مطمئن باشید. دیدم که میگم. من یه قسمت دیگه هم میخوام بسازم فقط در مورد مثال زدن در مورد اینا. شاید اگه این 3 قسمت رو تا الان دیده باشید خیلی متوجه نشده باشید خب این یعنی چی، مثلا اسکوئر و رکتانگل مثلا همچین پروژه‌ای نمیخوره. چرا میخوره؟ من دقیقاً توی نیپوز بهش خوردم، حالا بخوام نشونتون بدم توی قسمت بعد حتما بهتون نشون میدم که نمونه هایی که چجوری واقعا اینا قابل استفادهن تو پروژه‌های واقعی که بتونیم کدامون رو تمیز بکنیم. لایک و سابسکرایب فراموش نشه. تا ویدیوی بعدی، خداحافظ.